روستا اما 6 پیسه تو حاضر ما در کار نبود نیکی حاضر ما 1 کیلو قند دارم ما 4 تا 900 دارم کو هر روز قند میگن در بوتلکا قندشون میدم امروز گریه کردم گفتم اما 60 تومانی خرج زدن که ندادنم خیلی بچه مینا ترمشید خیلی میدونم بچه من گناهکاره چیکار کنم خیلی تقدیر این تقدیر ببینین که آخی بچه همسایه را کشت با آخی نه در ترمه احتیاطش نکردن نخواد که آدمی در زندان بده بسته محکم پیش ما میورم بچه من دستاش در پشتش بستگی چخیل میشه و این نچنی که ترمه را میکشه ای چخیل احتیاط نکردن یا آدم نخواد ای سگی بستگی نمیترسی نمی سگی من زنجیر بند باشه آدم سویب میترسی سویب خونه میترسی نخواد که خیلی احتیاط نکردن اون مرده که نام دارم ای دنیا رفت آخی خیلی من هم در غم موندم با این غمی ما دوباره شد این کسلی ما دوباره شد این مسلمان ها همه بفهمه همه مادر داره بدونین که خدا هیچ مرده در رنگ من نکنه رنگ من هم بیمارم هم غم دارم این فرزندی ما دو زندانه شما فکر نکنین یا فرزندی ما هم دو جقتیش دلی ما شاور زنم خیلی میلرزه شاور روحی ما کساله روحی ما میلرزه روحی ما شاور ترما میرود در گردی ترما پر میگردیم شما دستای ما را ببینید دستای ما کار نمیکنن ای غم حساب کنین التماس میکنم کسی میشنوه سخنهای مرا که میشنوه خدا را یگانه بدونه بفهمین که آخی مادر گفتن این وزنیم به مادر میشود 4 فرزند داره 4 فرزندی را ما یک جا نان میکنم یک جا لباس میکنم یوسف جان در کستم بروگ میگیرم گفته همون روز نیت کرده بود این یکمی سنتیبر نوسته مکتب نرفته خاله جان سوال کنم وقتی که شما امید دیدید در کدام حالتون کس بودن؟ ای بچم هیچ بنده را خدا بدتر من ندازه او عذاب عقوبتی که بچه من را در زندان دادن خدای تعالی میدونه او یگان جاشون زخمی بود وقتی که شما دیدید؟ در پشتش بود نمیدونم در پشت چختش دادن نمیتونیست شیشتگی بود ندیدمش بچه جان گپ زدن نمیتونیست بچم رنگی دیوانه ها نم دیوانه محمد داودی بچه اما مچ خیلی دیده بودین اما صورت همون را دیدم یک ویران یک چی بود یگان گپ نزد یگان کلمه نگاهش هم ویران بود همه طرفش رنگی آدم نبود آدمی جبر دیده واری بود در رویشان یگان و نشانه های زدگی نبود؟ لطوکو بریدگی باشه هم سوچ شده البته بچه می چه روز شد زدگی هم باشه کبوت هم باشه البته ولی گشت کبوت دیدی کوخه شما بعد چند روز دیدی نه خبر گرفتید تا می روزه نموندن نه نموندن این همی اقلا لباسه ها شب گیرن اوقاتش بتن با این هم کار خوب میشه و خیلی